ساله این زن ها هستن. ببخش داداشم گفت خسته شدی اینجا رو نیمکت بشین. اینجا که پره، شما باید میتونید برید عقب‌تر اونجا بشینید. داداشم گفتش که اینجا پلوی آب باش، بس خسته شدی اینجا بشین. میدونم اونجا خالیه، میتونید اونجا برید بشینید. گفت دیگه جای دیگه نرو. گفت من کار دارم میرم مغازه، باز 20 دقیقه دیگه میام. اینجا که جان شما اصلا بشینید. خب الان خسته نشدم، همینجا وای میستم. دوربین شما اونجا گذاشتی؟ بله دوربین شما اونجا گذاشتی؟ داداشم گذاشت، گفت من مراقبت باشم. میگه اخبار میگه ریز پرنده ها، من از ریز پرنده ها میترسم. اخبار میگه ریز پرنده ها میکشن. ریز پرنده ها گنگشکو میگن، گنگشکا اونا میکشن آدم ها رو. ریز پرنده ها ما میشیم میریم، شما میتونید اینجا بشینید. بله یا ما میشیم میریم، شما میتونید میگم منطقه آبستن حوادثه. راست میگن؟ من بشینم؟ باش.